سلام به همگی، خوش اومد به چنل من. اسم چنلم بلوروخه و توی این چنل من سعی میکنم به مطالبی که کمتر راجبشون توی جامعه ایرانی بحث میشه یا پرداخته میشه یا کلن فارسی زبان ها بپردازم. توی این قسمت میخوام راجب بقیه توضیحاتم راجب مدیتیشن یا مراقبه حرف بزنم، مراحلی که کلن وجود داره و مراحل شخصی که من انجام میدم بر حسب تجربه شخصی و آموخته های شخصی. و توی یه خلاصه بخوام بگم، توی قسمت اول که لینکش میاد بالا، من راجب یک مقدار اینتروداکشن و مقدمه راجب مدیتیشن و مراقبه توضیح دادم که چی هست، چجوری به وجود اومده و چجوری من در بچگی باهاش آشنا شدم و در بزرگسالی به اکتشاف بیشترش، پیشرفته تر انجام دادنش و روزانه و مداوم بودن انجام دادنش رسیدم و فهمیدم که جادویی که انجام میشه برای مدیتیشن به مداوم بودن و استمرار داشتن این تمرین هست. قسمت دوم هم فواید و اثرات مثبتی که مدیتیشن مداوم برام داشته. حدود 10 سال من مداوم دارم، تقریبا روزانه انجام میدم و روزانه حدود 30 دقیقه، اگه نتونم وقت نداشته باشم 10 دقیقه انجام میدم. و چه تغییراتی در قبل از اینکه مداوم باشه و بعد از این تو خودم دیدم و همیشه چیزای مثبتی بوده و یه نوع اعتیادی در واقع در من ایجاد شده که خیلی لذت بخشه و من باهاش خیلی تغییراتی دیدم که مستمر ثمر برای زندگی شخصی خودم و اطرافیانم بوده. خب حالا توی این قسمت سوم در واقع میپردازم به مراحلش. ما همینجوری که حالا من میخوام توضیح بدم مدیتیشن اصلا چجوری به وجود اومده، مثل چیه؟ مثل یکیه که توی باشگاه میره، توی جیم میره و میخواد عضله پیدا کنه، ماهیچه پیدا کنه. خب یه کسی که تازه اول شروع کرده به خصوص میره توی جیم، خب معلومه خیلی طول میکشه تا به اون مرحله ایجاد ماهیچه و عضله مسابقه‌ای برسه و همیشه اولش خیلی سخته، طول میکشه تا آدم بتونه بدنش رو به هر حال آماده کنه. اولش هی خودمون رو دل سرد میکنیم، میگیم او چقدر سخته، چقدر طول میکشه. همون موقع رو نگاه میکنیم، میبینیم هیچ نتیجه نمیبینیم، ماهیچه پیدا نکردیم، مثلا کم وزن نشده و شورت ترم که نگاه میکنیم، به اثرات طولانی مدت نگاه نمیکنیم، هی دل سرد میشیم و کلن ورزش کردن خیلی یه چیز سختی و دشواری برامون میشه از اول. ولی اگه بخوایم روزانه باهاش بریم جلو، یواش یواش بریم و به اون نتیجه آخر نگاه نکنیم، فقط بدونیم که این برامون چیز خوبیه و در طول زمان اعتقاد داشته باشیم که با طریق مربی ها، پرسونال ترینر ها میتونیم وسایل مختلف ورزشی رو پیدا کنیم و مثلا دیگه بتونیم به وزن زدن و اینا برسیم و بدونیم که این مرحله یواش یواش انجام میشه، طول میکشه و ایجاد کردن اون بدن دلخواه به این راحتی نیست و ممکنه چند وقتی، یه سالی، مثلا 1 سال 2 سالی طول بکشه. اگه اینجوری بهش نگاه کنیم، دقیقا همون حالت میشه برای مدیتیشن. توی مدیتیشن ما با مغزمون تمرین میکنیم و اونو پرورش میدیم و یه چیزیه که آسون نیست. دقیقا این ورزش اولش باید یواش یواش بری جلو. بعضی موقع مثلا خب یه سری چیزا از اینا اون میشنوی که قراره خیلی حالتو خوب کنه، قراره معجزه کنه، قراره مثلا یه دفعه تغییرات خوبی ایجاد بشه. یک شبه نیست، این مراحل داره، باید تمرین کنی، باید مغزتو آماده کنی، پرورش بدی و یه سری مراحل و مهارت هایی در واقع که باید ایجاد بشه و ما از بچگی اینا رو آموزش ندیدیم. یه چیزای جدیدیه، به خصوص برای جامعه خاورمیانه شرق، یه چیزای، یه کانسپت ها و مطالب جدیدیه و 100% به همون آموزش داده نشده. پس یه چیزی که جدید ما باید خودمون با شخص خودمون آموزش
ایجاد بکنیم. خب گایدد مدیتیشن ها و مدیتیشن هایی که راهنمایی میکنن مربی ها وجود داره. میتونید توی یوتیوب یا حتما اپ هایی هست توی ایران شاید باشه که بتونید پادکستی یا اینجوری تمرین بکنید و مبتدی آشنا بشید. اگه آشنا نیستید خیلی حالت های مختلف داره. مثلا میتونه مدیتیشن غلبه بر خشم باشه، مدیتیشن ایجاد آرامش باشه. مدل های مختلف هست ولی همشون فاوندیشن و بنشون یه چیزه و کلی به نظر من اگه یاد بگیرید خیلی کمک میکنه و دیگه خودتون میتونید با خودتون با تمرین ها و استمرارتون حتی یه مدیتیشن برای خودتون به وجود بیارید، همونجوری که من ساختم. مشکلات هست، سختی ها هست، چالش ها هست در راه، همیشه جواب نمیده. بعضی موقع خب تو اون حالت نمیتونید برید و دلسرد میشید و به خصوص یه چیزیه که وقتی اثر مثبتش رو دیدید، وقتی تغییرات رو دیدید، یه دفعه بهش باور میارید. شاید اولش اصلا باور نتونید بهش بیارید و از این اون بشنوید سخت باشه بگید برای من شاید کار نکنه، ولی برای همه انسان ها میتونه کار کنه به نوبه خودش، به راه خودش. به نظر من هر کسی باید مدلی که مدیتیشنش بهش میسازه رو پیدا کنه. مثلا راه های مختلف نشستن هست. میتونی بخوابی و مدیتیشن کنی، یعنی خوابیده باشی رو تخت. میتونی به حالت لوتس فلاور اونجوری پاتو بذاری رو هم رو بالش رو زمین باشی، یا میتونی نشسته رو صندلی باشی. بعد چشام معمولا تو مدیتیشن بسته است. اگه چشا باز باشه و اینا حالت مایندفولنس میشه که بهش میگن، فارسیشو نمیدونم، ولی مدیتیشن معمولا چشا بسته است و تمرکز به درون میره و به حالت شخصی میره. حالا یا میتونی توی یه جای خلوت باشی، تو اتاقت باشی، یه جای ساکت باشی. اگه هم خیلی تسلط داری میتونی جاهای عمومی بری. برای من اولش خب توی اتاق شروع کردم و ببخشید، و بعد رفتم توی کافی شاپ های محلی، اونجاها خودم رو چالش کردم و شروع کردم و الان اونجا خیلی بهتر بهم جواب میده، چون خیلی سخت‌تره خودم رو تو اون زون و اون حالت بیارم وقتی آدم ها دور و برم هستن و خیلی چون تمرین بیشتری میخواد، زور بیشتری میخواد، تو اون حالت آرامشی که میرم سنگین‌تر و بهتر انجام میشه به شخصه خودم و حتی بهم کمک کرده خیلی که به چشم‌های دیگران، نظرات دیگران دیگه اهمیت ندم، چشمو ببندم تو جمع، برم تو حال خودم، دنیای خودم و اصلا نظر دیگران برام مهم نباشه و خیلی به نظر من میتونه اتفاقای بهتری مثبتی با مدیتیشن توی قسمت‌های شلوغ به وجود بیاد، که البته با تمرین بیشتر و چالش برانگیخته کردن خودتون میتونید به اون مرحله برسین. اولش باید با یه جای ساکت و آرام شروع بشه و یه جایی که باهاش عادت دارید. خلاصه مراحلی که من میرم کلا برای مدیتیشن، من یه مدلی به وجود آوردم برای خودم، هی تمرینای مختلف کردم و به مرور زمان فهمیدم که چه چیزی به من بیشتر جواب میده، چه راههایی برم و همیشه اون مدل دیگه دارم پیش میرم، هر روز تقریبا شبیه همه. و کاری که میکنی تو مدیتیشن خیلی مرحله های مختلف داره و تو همه این مراحل سعی میکنی از خارجت، از ماهیچه‌هات، از پوستت یواش یواش همه اینا رو آرام کنی و اضطراب ها رو بذاری کنار و وارد بدن داخل خودت بشی و داخلت رو هی آروم کنی و کم کم اینقدر آروم بشی که احساس کنی که مثلا خیلی سبک شدی، خیلی آروم شدی، دیگه اون فکرایی که میاد تو ذهنت کمتر و کمتر میشه، احساسات منفی و ناراحت کننده کم میشه و کم کم به اون مرحله برسی که بتونی حتی به یه ایمیجینیشن و یک خیال پردازی مثلا تو ذهنت یه جا رو مجسم کنی و بری اونجا
یا میتونی مثلا یه برگ بشی رو آب، خودتو احساس کنی یه برگی. انواع اقسام داره. وقتی به اون حالت زن و اون حالتی که دیگه بودیست ها میرسن که بعد از تمرینای زیاد، ساعتهای زیاد مراقبه میکنن و به اون حالت میرسن که میتونن ساعتها اصلا تو این دنیا نباشن و برن تو حال خودشون و توی خلوت خودشون، اون موقع است که میتونی ایمیجینیشن و خیال پردازی داشته باشی و اصلا همه اتفاقایی که میفته رو واقعا احساس کنی که واقعا دارن اتفاق میفتن. حسا رو حس کنی، آب رو حس کنی، باد رو حس کنی داره بهت میوزه و همه اینا خیلی واقعی احساسشون میکنی و به اون مرحله رسیدن خیلی سخته. من رسیدم ولی نمیدونم به اون مرحله که واقعا مثلا پیشرفته های بودیستی بودایی میرسن یا هنوز به اون مرحله نرسیدم. واقعا نمیدونم اونا چجوری هن که من چجوری شدم. خلاصه مراحلی که من میرم، حالا کلی بگم. مرحله اول، خب من سعی میکنم دونه دونه ماهیچه هامو احساس کنم و آرومشون کنم. چجوری این کارو میکنم؟ با تمرین البته، چون هر ماهیچه‌ای شما مغزتون بخواد روش تمرکز بکنه که اون آروم کنه، خب تو راحت نیست و ماهیچه‌های مختلفی داریم که اصلا بهش تا حالا فکر نکردین، بعد یه دفعه میگین این ماهیچه رو هم دارم بعد آزادش کنم، آرومش کنم. بعضیا از بالا از سر شروع میکنن میان به پایین تا پا و آروم میکنن دونه دونه. بعضیا از پایین میان به بالا. برای من بیشتر پایین به بالا اثر بهتری داره، چون که احساس میکنم بیشترین اضطراب ها قسمت شونه ها و سر و اینای منه و برای همین تا به اینجا برسم آسون تر میشه برام تا اینکه از یه جا سخت شروع کنم. امیدوارم بفهمید چی میگم. برای اونه که مبتدی نیستن خیلی شاید فهم این مطلبی که میگم بهتر باشه، چون خودشونم تجربه کردن و میدونن و انجام دادن و شاید جالب باشه براشون که بدونن کسی دیگه، افراد دیگه هم که این کارا رو میکنن همین مراحل ها یا میرن یا نمیرن. خلاصه مرحله اول من همینه دیگه. من میشینم توی هم کافی شاپ، صاف کامل، کمرم صافه و سعی میکنم قوز نکنم و این کار که شونه رو عقب بدی و صاف باشی کار سختی اولش، چون بدنت عادت نداره، ولی به مرور زمان صاف میشینی و دستامو اینجوری به هم قلاب میکنم، تو هم میکنم که کانکت بشن و میذارم روی پاهام و چشامو میبندم. و نفس گیری خیلی مهمه. با هر نفسی که داخل میدین احساس میکنین هوای خوب داخل دادید، چیزای مثبت داخل دادید و وقتی خارج میکنید احساس میکنید چیزای بد و منفی و فکرها و چیزای کلا دوست ندارید و دارید خارج میکنید. و مثلا برای پا که شروع میکنم، من پامو منقبض میکنم از زیر پا، ماهیچه هاشو منقبض میکنم، دم میدم با بینیم، احساس میکنم پامو واقعا منقبض میکنم. بعد تا نفسمو باز دم میدم از دهن، پامم منبسط میشه یعنی آزاد میشه و اون احساسی که مثلا احساس میکنه مثلا فشاری که توش بوده رو آزاد میکنی. بعد مثلا رو پاما همین کارا میکنم، چشمم بسته است، بعد همینجوری دونه دونه ماهیچه ها رو احساس میکنم منقبض، منبسط، دم بازدم همزمان. و دم بازدم که اولاش یکم سخته که با هم کنترل شده برین جلو، ولی به مرور زمان اصلا یه تمرینی میشه و نفسگیری یک خودش با خودش دیگه انجام میشه و مثل این که مثلا بخواین ورزش کنید، پوشاپ برید، بعد میدونید که دم و بازدم و نفساتون رو چه شکلی نفس گیری بکنید. بعد همین مرحله اول اینه که من همه رو منقبض میکنم، دونه دونه میام بالا، دیگه دستامو مثلا شونه‌هامو منقبض میکنم منبسط، هی دونه دونه ماهیچه‌هامو، انگشتامو، گردنمو، پشت سرمو، بعد میام ابروامو، چشامو، بینیمو، گونه ها و لبا و دندونا رو، حتی زبونمو،
اگرم نتونم منقبض منبسط کنم بهشون که فکر میکنم، همین نفسی که میدم داخل و خارج احساس میکنم اون قسمت اون ماهیچه الان با بازدم من آزاد شد. حتی مثلا قسمت چشم باشه، چشم مثلا اینجوری میکنم، آزاد میکنم، ابرو رو اینجوری میکنم. هر جایی که بتونید تکونش بدید میتونید تکون بدید، اگه نمیتونیدم بهش فکر میکنید و تمرکز رو اون نقطه میکنید. خب این مرحله اول بود. مرحله دوم، چون من هنوز خارج بدنم و پوستم هنوز احساس میکنم هنوز اون آرامش اصلی و نرسیده و باید یه آرامشی از خارج داشته باشیم که بتونیم آرامش داخلی ایجاد کنیم. من توی ذهن خودم چون به هر حال تمرین کردم احساس میکنم یک باد طوفانی از پاهام شروع میکنه به گشتن دوروبر پاهام و دوروبر بدنم و میاد بالا و همین که این میاد میچرخه، این باده هرچی میاد بالاتر اون قسمت ها با اون پوست و اون ماهیچه رو داره شل میکنه و با اون باد من هی دارم آروم میشم و میاد بالا و دیگه دور کلم میچرخه تو ذهن خودم، ولی اینقدر احساسش میکنم که واقعا احساس کنم یه بادی طوفانی داره دور کلم میچرخه و اینجوری میچرخه و دیگه از کلم اینجوری میره بیرون. و میگم اولش سخته این چیزا رو بشنوید بگید یعنی چی، ولی خودتون که تمرین میکنید اصلا خود به خودش انجام میشه و خیلی از این چیزا من خودم با تمرین هی ایجاد میشد، انجام میشد، هی خودم تعجب میکردم که چی شد، مثلا خودش با خودش دیگه پیش میره و یاد میگیرید وقتی تمرین میکنید. مثل دوباره ورزش که بخواین عضله بسازید، عضله ها دیگه دونه دونه خودشون وقتی تمرینتون رو میکنین میان بیرون و به هر حال بیلد میشن و آماده میشن، چون دارید تمرینشون میدید و خودشون دیگه خود به خود این ماهیچه ها دارن هی بزرگ و بزرگتر میکنن میشن و رشد میکنن و خودتونم تعجب میکنید مثلا که بازم داره، یا ماهیچه مثلا شکمم دارم سیکس پکس میگیرم و این چیزا. یعنی بعضی موقع من خودم سورپرایز میشدم، یعنی دست خودم نبود خودش میشد و خودم اینجوری چون خودش میشد خودم هم یاد میگرفتم. بعد این مرحله دوم که انجام شد، این باد اومد و اینا دیگه خارجم کاملا آروم میشه. مرحله سوم دیگه میرم داخل و وقتی داخل میرم احساس میکنم که این گردش خونی که داره میره مثلا یه حالت نوری هم توش هست و احساس میکنم پمپاژی که از قلبم میشه به بالا یا پایین میره حالت نورانی داره و توش آرامشه و هر دفعه پمپاژ میشه این خونا میره در داخل اعضای بدنم و در همجور دونه دونه احساس میکنم توشون داره میره و آرومشون میکنه و نورانیشون میکنه و دیگه این از مثلا قلبم شروع میشه پخش میشه و میره تو دستام آروم میشه، بعد دوباره یه دور دیگه پمپاژ میکنه میره پایین، بعد میره توی پاهام احساس میکنم میرسه به انگشته پاهام، مثلا یه بار دیگه هم پمپاژ میکنه دیگه میاد تو گردنم و توی سرم و احساس میکنم همه سلولای مغزم دارن آروم میشن و دارن نورانی میشن و حالشون خوب میشه. خب این مرحله سوم بود برای داخل. مرحله چهارم دیگه چون من خیلی فکر داریم و همه فکر را هنوز وقتی من دارم این مراحل انجام میدم فکر راه میاد و میره و میفهمم بعضی موقع که این چون تمرین کردم فکرها رو میفهمم، حسشون میکنم. بعضی موقع خب حسشون نمیکنم ولی میدونم یه فکری داره میاد و میره، نمیتونم زیاد کنترلشون کنم. کاری که میکنم این فکرهای زیادم باعث میشه احساسات مختلف تومون ایجاد بشه و همجور احساسات داره اونا هم عوض و اینا میشن. پس یه کاری که من کردم، یعنی اکتشاف دوباره شخصی خودم بوده، برای اینکه این فکرها کم بشن من احساس میکنم این چاکرای چشم سوم اینجام باز میشه دوباره توی خیالات خودم، واقعا هم احساس کنم مثلا همه چی درست شد و به صورت نخ این فکر را میاد بیرون
خط خطی و مثلا احساس میکنم که اتفاقای دیروز رو یادم میاد میکشم بیرون، اتفاقایی که قرار امروز بیفته حولشون دارم، مثلا میخوام برم یه میتینگ، میخوام یه پرزنتیشن بدم، یه حرفی بزنم جلو جمع، فکرای اون میاد بیرون، فکرای آینده که چه ترسایی دارم چه فکرایی دارم اونا میاد بیرون و یه قیچی خیالی توی ذهنم جلوی چشم میاد و همه این نخا رو میبره و میندازدشون از مغز من بیرون. وقتی این کارا میکنم همه فکرای اضافه و چیزایی که دارن اذیتم میکنن یا زیادن تو فکرم میان بیرون و همین مرحله رو دوباره با قلبم انجام میدم، چون همه احساساتم مثلا اعتماد به نفسم کمه، خیلی ترس دارم، یکی اذیتم کرده، ناراحتم، خشم دارم، همه این احساسات. بعضی موقع احساساتم رو حس نمی کنم ولی میدونم کلا چه حسایی دارم. هرچی تمرین بیشتر بکنید حساتون رو بیشتر دیستینگویش میدین و احساسشون میکنید. مثلا حس خشم از قلبم میارم بیرون به صورت یه نخ، حس اعتماد به نفس کمو میارم. بعضی موقعم نمیفهمم چیه، با خودم میگم همه ی حسای منفی که دارن اذیتم میکنن بیان بیرون و دوباره احساس کنم یه قیچی اومد و همه این چیزا رو از دریچه قلبم چید و همه اونا رفتن بیرون و واقعا هم این اتفاق میفته، خیلی کم میشه، هم مغزم آروم میشه هم قلبم آروم میشه. بعد که این کارا میکنم احساس میکنم که دوباره از دریچه چشم سومم نور احساس میکنم داخل میشه، این نور پخش میشه، دیگه نور خونی نیست، یعنی از به خاطر خون نیست، یه نوریه که از خارج من وارد میکنم تو ذهنم، نور رو کاملا حس میکنم، نور میره توی سلوله مغزم، تیکه‌های مغزم رو حس میکنم، آروم همه جا داخل بدنم، پوستم، بیرونم همه جا پخش میشه و یواش یواش از بالا میره و همه جا احساس میکنم نورانی شد، قلبم احساس میکنم پر نور شده، همه اجزا و اعضای بدنم و دیگه میره تا نوک انگشته پام و دیگه خیلی آروم میشم و احساس میکنم دوباره ریجنریت شدم، دوباره مثلا حالم خوب شده دیگه، دوباره زنده شدم مثلا برای اون روز و این حس رو به هم دست میده. وقتی که دیگه واقعا اون حال میشم و اون آرامش کامل رو دیگه میتونم پیدا کنم، حالا این مراحلم به این راحتی نیست، هر کدومش ممکنه خیلی طول بکشه، بعضی موقع ممکنه اینقدر استرس و اضطراب رو من باشه که آروم کردنم خیلی بیشتر از اون حدی که دفعه قبلی مثلا انجام دادم طول بکشه، بعضی موقع زودتر طول میکشه، ممکنه همه این مراحل حدود 10-15 دقیقه طول بکشه برای من که قبلا شاید بیشتر طول میکشیده. اوریج میانگینش 10-15 دقیقه است که همه این 4-5 تا مرحله که گفتم انجام بدم و حالا به اون حالتی میرسم که دیگه احساس کنم سبک شدم، دیگه احساس کنم تو اون دنیا و تو اون نقطه‌ای که هستم نیستم و میتونه مغزم و روحم، حالا هر چیزی که هست، ایمیجینیشنم پرواز کنه و چیزهایی که مثلا دوست دارم بهش فکر کنم و فکر میکنم. بعضی موقع میرم یعنی با فکر خودم یه جایی ساختم که یخبندونه، یه کوه داره پر از برف، احساس میکنم واقعا سرده و پاتیناژ میکنم، اسکی رو یخ میکنم، برای خودم میچرخم، میرقصم، دور میزنم و کارهای مختلف هر دفعه ممکنه بکنم، یعنی قشنگ مثل پروفشنال تو مغز خودم برای خودم رقص روی یخ میکنم. بعضی موقع میرم مثلا احساس میکنم یه پری دریایی شدم، توی دریا دارم شنا میکنم و دلفینا رو میبینم و باشون میپرم توی بالای دریا، میام داخل دریا، زیر دریا رو میبینم. بعضی موقع احساس کنم یه اسب شدم و دارم توی ساحل با خودم میدوام با سرعت زیاد و احساس یورتمه رفتن و بادی که به هم میخوره به عنوان یه اسب و همه اینا رو حس میکنم. بعضی موقع احساس میکنم یه آبشار ساختگی برای خودم ساختم
که احساس کنم تو این آبشار کنارش وایسادم، باد میاد، بادی که از این آبشار آب زیاد داره به وجود میاد به هم میخوره، حسش میکنم، پوستم همه جام حس میکنه و میشینم پامو میکنم توی اون دریاچه‌ای که کنار اون آبشاره و احساس میکنم همه این آب یواش یواش داره وارد من میشه، من پر از آب میشم، از پایین به بالا همه جام پر از آب میشه، خیلی سبک میشم و در حدی همه جام آب میشه که احساس کنم یه چیز بلوری هستم که کاملا توم خالی شده و توش پر از آب شده، آب بسیار زلال و خیلی خنکه و میتونم در این حالت حتی برم زیر اون آبشار با اون شدتش خودم رو داخل زیر آبش بکنم و این آبشار از تو من داره رد میشه چون من خالی شدم و ازم رد میشه و دیگه میره و این دیگه آخرین حدیه که میتونم به آرامش برسم و احساس کنم زیر اون آبشار وایسادم و کاملا بلوری و خالی شدم که این آبشار و آب از من بگذره و بره و اگه پوست و گوشت بودم خب زیر اون فشار خب زخمی می شدم، ولی چون دیگه اینقدر آروم شدم که اون آبشار از تو من میگذره، اون آب از تو من میگذره و بیشتر بعضی موقع مثلا احساس میکنم ماهی شدم دارم شنا میکنم، ماهیای دیگه رو میبینم، هر دفعه بیشتر اوقات مثلا محیطهای آشنایی که تو ذهنم ساختم و میرم، پاتیناژ میرم، اسکی رو یخ میرم یا کنار آبشارم میرم و بعضی موقع ایمیجینیشن های جدید میکنم، کارهای جدید میکنم، محیط جدید برای خودم تو ذهنم میسازم، داخلشون میرم و جاهایی که میرم آدم نیست، آدمای دیگه نیستن، حیوان میتونن باشن ولی معمولا آدم دیگه نیست، محیطیه که شخصی مال خودمه و آرامش خودمه و یه جاییه که ناکجا آبادی که خودم برای خودم ساختم و بعد که میخوام برگردم دیگه کاملا از این دنیا کاملا جدا شدم. حدودا این مراحلم میتونه 10-15 دقیقه طول بکشه ولی من دیگه بدنم دیگه جوری طراحی شده که وقتی 30 دقیقه حدوداً میشه دیگه خودم میفهمم، چون دیگه همه جام عادت بیشتر از 30 دقیقه نشستن اونجوری رو نداره، دیگه خودم میفهمم که دیگه موقع تموم شدن و برگشته و وقتی برمیگردم دیگه یواش یواش صداهای دور و بر رو میشنوم، یواش یواش خودم رو احساس میکنم دوباره تو اون محیطی کافی شاپی که بودم هستم. باید خیلی یواش این مرحله برگشت بشه چون اون آرامش که داری یه دفعه بپری و یه دفعه چشاتو باز کنی همه چی میپره، برای همین این مرحله هم خیلی مهمه که خیلی آروم انجام بشه، یه چند دقیقه طول بکشه و احساس میکنم دیگه خلاصه اون حالا هر چیزی که از من جدا شده داره برمیگرده داخلم، یواش یواش همه جام سفت میشه، دوباره اون حالت پروازی که دارم کمتر و کمتر میشه و خلاصه مغزم اول برمیگرده و دیگه بدنم تیکه تیکش رو احساس میکنم، دستام اول اینجوری شروع میکنم، اینجوری منقبض میکنم و تکون میدم، چشام هنوز بسته است، بعد مثلا پاهامو تکون میدم، هی یواش یواش اینجوری میکنم و نفس عمیق دوباره میکشم و خیلی یه چند تا نفس خیلی عمیقی که بعد بتونم حالتی که مثلا دیگه برگردم و ایجاد میکنم و بعد چشم دیگه یواش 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 هی اینجوری باز میکنم، خیلی آروم به یه نقطه هی نگاه میکنم که تمرکز فقط یه جا باشه و باز میکنم و دیگه برمیگردم و وقتی برگشتم دیگه اینقدر آروم شدم، اینقدر حالم خوبه، احساس میکنم دیگه هیچ مشکلی تو دنیا نیست، امروز قراره خودم باشم، تمرکز داشته باشم، روزم رو تو ذهن خودم تجسم دیگه میتونم بکنم و برنامه ریزی بکنم، مغزم کار میکنه خیلی بهتر، خیلی صاف، یعنی قشنگ احساس میکنم همه چی شفاف شده برام، همه چی شفاف میبینم و حتی اگه یه امرجنسی ایجاد بشه، یه دفعه مثلا برم سر کار یه
ایمیل خیلی مهم ببینم، یه اتفاق بیفته، مثلا آژیر خطر روشن بشه، همه اینا زود میتونم ریسپاند و ریاکت واکنش بدم و زود اون حالت رو کنترل کنم، تصمیم درست بگیرم و اون یه دفعه استرابی که میاد یه دفعه همه جامو به هم نمیریزه، چون تونستم خودم آروم کنم و استراب یه دفعه‌ای کنترلش بکنم که من اونو کنترل بکنم، نه استراب منو کنترل بکنه. و تو طول روز هر استرابی که برام میاد خیلی بهتر میتونم کنترل کنم، هر اتفاقی که نیاز به فکر داره بهتر میتونم تصمیم بگیرم، واکنش بدم و کلن تمرکز روزانم هم خیلی بهتره و تو طول روز کاملا حس میکنم که یواش یواش این استرابا داره اضافه میشه رو بدنم و دیگه مثلا شب که میشه دیگه روز بعد میدونم که دوباره نیاز به مدیتیشن جدید دارم، چون استراب ها و اتفاقای جدیدی تو روز برام افتاده که حالا اونا رو باید از خودم خارج کنم، فکرای جدید اومده، به هر حال اون کنترله بیشتر از 24 ساعت ها اینا معمولا اثرش نمیمونه و کم و کمتر میشه که دوباره شما نیاز دارین همون مراحل رو انجام بدید، همون قسمت های این کارهای آرامشی و خودتون رو آروم کنید انجام بدید و برای همین این کار روزانه انجام بشه خیلی بهتره. حتی اگه چند روزم طول بکشه فاصله باشه بینش، کاملا خودتون حس میکنید که خیلی سخت داره خودتون رو به اون حالت آرامش برسونید. خیلی اتفاقتون چند روز افتاده که هی بعد از خودتون دور کنید، فکرای زیادتر اومده تو ذهنتون، احساسای بیشتر اومده و هرچی بیشتر فاصله بین مدیتیشن ها باشه سخت‌تر میشه و هرچی فاصله کمتر باشه راحت‌تر میشه. دقیقاً مثل ورزش که اگه روزانه و پشت سر هم باشه بدنه دیگه اون عادت رو میکنه و سختیش سخت کمتر میشه، در حالی که فاصله بینش بیفته دوباره تا بخوای بدنتو گرم کنی یا اون ماهیچه ها عادت کنن دوباره سخت میشه. برای همین من به این نتیجه رسیدم که تداوم و روزانه بودن این کار به خصوص برای صبح‌ها اثراتش توی صبح برای من خیلی بهتره. بعضی ممکنه یه ساعت دیگه ای شب براشون بهتر باشه که شب خوب مثلا استرس نداشته باشن، روز بعدشون خوب باشه، هر کسی فرق داره. پس در نتیجه این مراحلی که من گفتم چیزای شخصی هم که دوباره گفتم خودم بهشون به نتیجه رسیدم بعد از تمرین های زیاد، زمان زیاد، وقت زیاد، شکست های زیاد و حالا به این نتیجه رسیدم که این برای من اثر داره و برای هر کسی میتونه متفاوت باشه و حالت های مختلف باشه. پس خودتون برای خودتون باید این نتیجه رو برسید، تمرین ها رو بکنید و کلاس رفتن اولش کمک میکنه، مدیتیشن، مربی، گاید، همه اینا کمک میکنه که اصلا مثل یه پرسونال ترینر، یکی که شما رو مربی ورزشیتون باشه، آموزش اولیه رو بده ولی بقیهش دست خودتونه کامل و تمرین ها و استمرار خودتونه که همه اثرات رو میذاره و اینکه دل سرد زود نشین و ادامه بدین و یواش یواش خودتون اون اثرات رو خواهید دید. برای هر کسی هم میگم فرق میتونه داشته باشه، یه چیز شخصیه کاملا، یه چیزیه که پرسونالی باید خودتون بهش برسید و خودتون ایجادش کنید توی خودتون بر حسب نتیجه‌ای که من گرفتم. خلاصه امیدوارم براتون جالب بوده باشه. میدونم خیلی سخت بود اینا رو توی زبان بخوام توضیح بدم، یه چیزیه که واقعا خودتون باید بهش برسید و تجربهش کنید و توضیح دادنش واقعا یه جوری سخته و یه جوری عجیب غریبه اگه واقعا خودتون انجام نداده باشید و به اون مرحله نرسیده باشید و امیدوارم کلا جالب بوده باشه. اگه نظری دارید، خودتون تمرین کردید، به مراحلی رسیدید، به تجرباتی رسیدید در مدیتیشن، برام کامنت بذارید، خوشحال میشم بخونم، برای دیگران بخونم یاد بگیرن ازتون. و خلاصه همین، خیلی ممنون منو دیدید، امیدوارم جالب بوده. فعلا خداحافظ.